ماکسیمیلیان روبسپیر، فرانسه. وقتی انقلاب فرانسه شعله کشید، روبسپیر یک قهرمان بود. صدای مردم، شمشیر عدالت و امید آزادی. اما چیزی نگذشت که خودش تبدیل شد به هیولای انقلاب. در دوران عصر وحشت فقط یک نگاه اشتباه کافی بود تا سرت به تیغ گیوتین سپرده بشه. روبسپیر میگفت ترور ابزاری برای دفاع از آزادیه. در کمتر از یک سال بیش از 16,000 نفر اعدام شدند. اما انقلاب فرزندان خودش رو میبلعه و روبسپیر هم با همون گیوتینی که ساخته بود اعدام شد. پل پوت، کامبوج. دنیایی رو تصور کنید که در اون کتاب، مدرسه، بیمارستان و حتی عینک داشتن جرمه. این کابوس در کامبوج پل پوت واقعیت داشت. پل پوت رهبر خمرهای سرخ بود. اون میخواست جامعه رو به دوران کشاورزی سنتی برگردونه. اما نتیجه اون نسل کشی گسترده بود. شهری‌ها آواره شدند، تحصیل کرده تیرباران و خانواده ها از هم پاشیدند. بین 1.5 تا 2.5 میلیون نفر کشته شدند. نه در جنگ، بلکه در اردوگاه‌های کار و توسط گرسنگی و شکنجه. اون تا سالها بعد زنده موند، بدون اینکه حتی در دادگاهی محاکمه بشه. ایوان مخوف، روسیه. ایوان تزار روسیه در کودکی با خیانت، مرگ و توطئه بزرگ شد. کینه و بی‌اعتمادی در خونش جوشید و وقتی به قدرت رسید به هیولایی تبدیل شد. اپریچنیک ها، ارتش سیاه‌پوشش با علامت جمجمه، فقط یک مأموریت داشتن: ارعاب، شکنجه و مرگ. در نوگراد خون مثل رود جاری شد. هزاران نفر به هیچ گناهی کشته شدند و در نهایت در یک لحظه جنون پسر خودش رو با عصا کشت. ایوان مرد، اما ترسی که به جا گذاشت قرنها بعد هم از یاد نرفت. ولاد دراکولا، والاچیا، رومانی. هر زمان نام دراکولا رو میشنویم یاد خوناشام میافتیم. اما اصل ماجرا حتی از این هم ترسناکتره. ولاد سوم، حاکم والاچیا، به میخ زدن انسانها علاقه داشت. نه 1 یا 2 نفر، بلکه هزاران نفر، از کودک تا پیر، روی نیزه ها جان دادن. در نبرد با عثمانی تنها برای هشدار 20,000 نفر رو بر سر نیزه کرد. شخصیتی که بعداً الهام بخش افسانه ها شد، خودش از هر داستانی سیاه تر بود. چهرهش نماد وحشت واقعی قرون وسطی بود. جوزف استالین، اتحاد شوروی. مردی با سبیل پرپشت، صدایی آرام و قلبی یخزده. استالین، وارث لنین، شوروی رو به یک زندان بزرگ تبدیل کرد. در دهه 1930 تصفیه بزرگ آغاز شد. ژنرال ها، نویسنده ها، کارگردان ها، حتی وفادارترین اعضای حزب همگی پاکسازی شدند و در اوکراین قحطی مصنوعی هولودومور میلیون ها نفر رو به مرگ کشوند. اسم هر کسی که در لیست سیاه استالین بود عملاً یک جنازه محسوب میشد. شمار قربانیان حکومت استالین بین 15 تا 20 میلیون نفر برآورد میشه. چنگیزخان، مغولستان. از دشت‌های مغولستان برخاست و جهان رو با طوفانی از خون و آتش تسخیر کرد. چنگیزخان نابغه نظامی اما کابوس تمدن‌ها بود. در نیشابور دستور داد همه کشته بشن، حتی حیوانات. در بغداد کتابخانه‌ها سوختند و سرها روی هم انباشته شدند. اون بیش از 40 میلیون نفر رو به قتل رسوند. یعنی نزدیک به 10% کل جمعیت جهان در اون زمان. برای برخی قهرمان بود، ولی برای تمدن‌ها ویرانگری بی‌رحم. آتیلا نامی بود که امپراتوری روم رو به لرزه میانداخت. رهبر هونها، قومی از صحراهای بی‌رحم. اون از روسیه تا فرانسه شهرها رو آتش زد و مردم رو قتل عام کرد. رومی‌ها بهش لقب تازیانه خدا رو دادن، چون هر جا رفت عذاب همراهش بود. اون روم رو به نابودی تهدید کرد، اما در اوج قدرت ناگهانی مرد. مرگی که هنوز هم مرموزه، شاید توطئه‌ای از نزدیکترین همراهانش. آدولف هیتلر، آلمان.
هیتلر نماد تاریکی قرن 20. در بحران اقتصادی که مردم آلمان تشنه امید بودند، هیتلر با شعارهای ملی گرایانه قدرت رو به دست گرفت. جنگ جهانی دوم آغاز شد و 60 میلیون کشته به جا گذاشت. اما تاریک‌ترین جنایتش هولوکاست بود. در اردوگاه‌هایی مثل آشویتس میلیون‌ها یهودی، لهستانی، کولی و دگراندیش کشته شدند. هیتلر در پایان جنگ با یک گلوله خودکشی کرد. آدولف آیشمن، آلمان. اگر هیتلر ایده پرداز هولوکاست بود، آیشمن معمار اجراییش بود. مردی با دقت مهندسی قطارهای مرگ رو برنامه‌ریزی کرد. به اردوگاه‌ها سوخت داد، به مرگ‌ها نظم داد. بعد از جنگ مثل سایه ناپدید شد، اما موساد پیداش کرد. در دادگاه اورشلیم گفت: من تنها دستور می‌گرفتم. اما دنیا پذیرفت اطاعت کور توجیه جنایت نیست. تیمور لنگ، امپراتوری تیموری. و حالا میرسیم به قصاب خراسان، تیمور لنگ. اون از سمرقند برخاست و به نام افتخار و قدرت جهان اسلام، هند و آسیای میانه رو در خون شست. در دهلی 100,000 نفر رو در یک روز سر برید. در بغداد از جمجمه 90,000 نفر برج ساخت و در شهرهایی چون اصفهان، شیراز و هرات هزاران خانواده در آتش خشمش سوختند. قدرتش بی حد بود و آتشش به خون بی پایان. نامش هنوز هم در تاریخ ایران با لرز و اندوه همراهه. در پایان اینها فقط 10 چهره تاریخ بودند، ولی رد خون، خیانت و ترس در تمام صفحات تاریخ دیده میشه.